بازی آدم احمق کجا رفته؟ آدم میکنه از مو کارای افغانی همیشه افغانه بگی ساعت 6 بجه به ساعت 7 بجه نه این گپ نرمال شد وای چقدر بی نگاه کردید اصلا کلتور فرهنگ ریم پیش مردم و کمی قدر پایین آمده و این بی‌احترامی رو با وجود آورده نمی‌بینی در خانه آمده و خودش تشریف نداره چه بگویم چی بگویم کجا کنه والا اگه دیگه تو سپارش کار کنم برادر کجا هستی قربان سلام علیکم ما خیلی مانداره باشی بفرما بیا کجا هستی حسابم خراب است باز خرابی کردی ها چی بگویم بگو خلاص شد بیادر خلاص شد کل گپ خلاص شد چی شده باز موقوف از کار برطرف شدی برطرف شد اینمی از کلش از خودخواهی های تو بود من برات گفتم جان برادر یک کمک آدم لازم است به شرایط امروز یک کمک امروز اوضاع خود موافق بسازه گاهی بگویه گاهی بگویه نه من آدم شریف هستم وقتی گفتم بله بله بگو وقتی گفتم نه نمیگم نواب جان تو خبر خوبتر میشناسی عزیز دل من برات میخواهم فقط یک گپ بزنم گاهی زندگی امروز علم تو ایجاب میکنه ببین تو یک مامورت بسیار خشرا ببخشی بگم من بسیار پچل آدم هستی و رئیس کلان آدم هستی اونمو چیزی خط کشید اونمو چیزی باید بکنی اگه نه این روزگار چی باید از این کرای خانه دکی میته مسئله خرچ و برچ خانواده و زندگی دکی پیش میبرن کلش از سر نواب جان شما را نصیحت نکن جان بیادر من را خود میشناسی که گفتم نه نیست که گفتم بله بله قربان چاو من نمیخوام من آدم شریف هستم من نمیخوام که آدم اوکی من یک گپ قبول میکنم اما بعضی وقت ببین یک گپ بسیار عامیانه است میگه انسان باید مطابق اکثریت باشه نه یعنی با اکثریت باشه چیزی که اکثریت گفت باید تو هم تو قبول بکنی و اینکه اصلا گپ اکثریت مهم نیست او رئیس تو است او برادر او که برات گفت کار غیر قانونی امضا کرده و تو باید امضا کنی برادر با تو چی قرار آن تو مرا نصیحت نکن من طفلتون هستم نواب خان ای بابا تو این گپ از خود بزن که تو چی کردی خواستگاری تا چی کردی والا بیادر این فامیلی بسیار کچک بیادرایش یک در پوک آدم ها برآمده این بابیش هم زیاد پیسه میخواه میگه طلا بیاره بیادر موتر داری و خانه نداری در حال که بیادر دگاه مفتاده آله مثل موار بیادر یا آب یا نه یکی ناممکن است آدم همیشه پروبلم پیدا میگیری من یک فکر کن یک آدم میخواه مرا به کار قبول بکنه مرا میگه بیادر اینی کارا رو بکن من میگم وقتی که بگه نه میگم نه تو هم تو میکنی ما بیادر که گفتم نه نیست که گفتم بله بله والا مگه میبیسی ها شرط میزنی ببین نمی سرسختی تو چه کتی ما شرط میزنی بیادر ناممکن است تو تمام رو یک توی گپ بزنی بله میگم یا نه میگم ما گفتم اگه بخوایم بگم بله و اگه نخواستم میگم نه وقتی شرط میزنم که امی کار تا قایم بکنم دادیم همی شرط خود دادیم فرض کنیم این امروز من کل روز امرایت میباشم درست هیده؟ یه چی میکنی؟ این رفیقت نواب من امرایت میباشم بیادر کن فرض کنیم بیلو رفتی سرک رفتی هر جای رفتی من امرایت هستم به شرطی که زدیم 100 مرتب زدیم به شرطی که امروز کل روز نه بگویی کل روز نمیگم خلاص؟ نمیسوس نیستم که گفتم نه این شرط خود موضوع زده میتونیم بره بگی پیسره؟ صحیح کدام میمان برات آمده باز از این مزاحمات همیشه خانه بله بانستی؟ نه مذاق میکنی؟ نه زبان تکسیری تو میگی خانستی؟ نه باز کن در مادرم سلام علیکم سلام علیکم چرا هستی؟ خوب بخیر تا خوب است؟ نه تو این تک آدم مذاقی دایم مذاق کنی خوشحالم میاد چون تاون؟ نه سلام بیادر خوب هستین؟ چون هستین؟ این رفیق شما هستا؟ نه خب خیر باش سلام علیکم بیادر خوب هستی؟ چون هستی؟ چون هستی؟ من مزاحم شما نمیشم عبدالله جان صحتت خوبه؟ نه سردر هستی؟ نه کدام پرابلم کار است؟ نه پرابلم اقتصادی است؟ نه خود دیگه خیلی پرابلم کنه من میفهمم تو را کار خسته ساخته همه تو نیست؟ نه سکو بیادر جان من یک پرابلم دارم خانواده ما در مجموع یک پرابلم دارن مرا به نمایندگی از خانواده روان کردم پیش تو که چند سوال کنم مرا کمک میکنی؟ نه من هدف میسه که تو یک رفیق داری به نام باش تو به نام پرزر اینجا زنم نشته یک داره یاد فراموش هستم پرزر جیب چپ پیران اینجا بونده نشته نواب
نواب یک چند تا سوال هم که بیاجی گفتن نواب میشناسی برو از عبدالله جان پرسان کو امیر مرا کمک میکنی؟ نه امیر تو امروز اگر رقم گپا نمیزنی؟ نه از پولی چپ نخیستی؟ نه مامی تو همیشه آدم مذاقی بودی و مذاق میکنی این یک چند سوال نشته کردن دخترک مامای من امی بچه بسیار خواستگار است پیشش میآید فامیلا چند دفعه تا بالا آمدن از من گفتم که یک دفعه به خاطری که بچه همکار تو بوده تو میشناسی بهتر نسبت به ما که ما را کمک کرده میتونی که مامی دختر و این بچه بتیم یا نتیم فقط این یک چند سوال کردن مامی ها رو نشته کردیم به اجازه اگر امکان داره برای من اینجا همین جوابایش بگو راستی همین بچه از فامیل خوب است؟ نه ما کلش یادداشت کنم همینجا اجازه است؟ نه تحصیل ماسیل کرده؟ نه نه خب با منطق هم نیست؟ نه خب خیر راستگوی است؟ نه اینطور پرخه آدم نبرا و دو در لچکه سکو می لچکه را خدا از می جامعه دور کنه بهتر است میگن خب خیلی برصورت خندروی است اجتماعی است اما تو نیست؟ نه اوشار موشار است؟ نه این بیادر جور است؟ نه مذاق میکنی دیگه خیلی حالا برصورت اینقدر یه حال ذخیره بانکی داره؟ ذخیره بانکی داره یا نداره؟ نه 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 حالا قبول شده؟ عبدالله جان نه نشده قبول کدام قوم خیشم در خارج نیست تصادفاً نه نیست کدام لسان یا داره لسان آلمانی رو یاد داره نه لسان انگلیسی رو یاد داره نه خیلی فارسی زبان فارسی مادری خود خود یاد داره حتما یاد داره نه حالا یک رقم نشد این خیلی دیگه هیچ نداره نه خیلی لنگ نداره نه تو را چی کنه امروزی بیادره چرا والله چطور مامی موتر ما یک جای خراب پارک کردیم اجازه است من دفعه رو ببینم پس میایم زود میایم به لیاز خدا کمک کن اینطور است که میاجی بی این میاجی آقا مرد دیوانه کرده میگم که همین دختره بتن که سیاسر هست که بره حالا تو برای من بگو که ما بتن یا نتیم نه حالا نظر خودت اینمیز در آخر که ما نتیم نه با خدا ما هم فکر میکنم همین سیاسر زیاد در خانه ماند همین بتیم که بره پشت کار خود گمش که بتیم نه بیبیاجی هم بیچاره خوب میفهمی واجی بیبیاجی یک عمر زندگی کردن همینجا دختر که چانه است میگم بتیم که بره پشت بخت خود بتیم نه نتیم نه خب من موتر من پارک کنم زود پس میام اجازه است نه عبدالله جان با خدا نظر خود چی است بتیم نه یک دقیقه موتر من ببینم پس میام بس یاد خدا تو زندگی با تبا کردی تو میفهمی درباره من صحبت میکرد درباره همون دختری که من دوست دارم و میخوایم بس خواستگاریش برم آره بالاخره گفتم که روز نیست و تو شرط زدی کردی من آیا همین شرط ارزش چیزی داشت همین صدمال تو مرا بیافتونی پیش مردم بیگانه بله وقتی که گفتم نه و وقتی گفتم بله چی کنم همراه چی کنم شرط دیگه بزن زدیم 200 مارک مرا سر از میان هر گپی که میدونی که آمد این مدت سوالای خود فقط میگی بله و میگم بله دیگه نیست خلاص موقوف وقتی که ما آمدم پیش دروازه خالتون یک بیروار بود که من گفتم که ترافیک نباشه اونجا مرا جریمه نکنه شکرانه نیست رفتم خوب خیلی دیگه میدامه بودم میره خود خیلی دیگه به نظر خودت یک آدم پوک است بله؟ بله
میگن که 2 زن طلاق کرده. بله بله 11 تا بچه و دختر میگن داره. بله این تیم فوتبال جور میکرده خیلی که ببین تیم فوتبال جور میکرده ولی عبدالله جان بله 20 سال چکم بدم از با خدا. بله پدرش میگن قمارباز بود یا قمارباز هست یا لکم در قمارخانه میره قمارباز است. بله یا آدم ها را میگن یا در چاقو زدن کلشان خودش در چاقو زده راست است. بله آلی بیادر ما چرا تو کارا میکنی؟ چی کده؟ جور نیست. سلام خوبسی. خوب گمش کو. میگن حبس تیر کرده. این بسیار مهم است. حبس تیر کرده؟ بله میگن الهی بدتر از کلسی بی بیاجم چی سوالای چتی میگن در مرض هیچ گرفتار. دنمی مردم یک چیز دیگه بسیار بد گفتن گمش کو میگن که در کارهای توریستی دست داشته. بله خیلی همراه بن لادن دست داشته. بله همین عبدالله جان خیلی تیاره را در برج آمیز زده دیگه. بله اینمی سر اینمی کلی از این میگن 25 میلیون دلار ماندن راست است. بله خودش پچول 5 روپا نمیارده سر کلی از این 25 میلیون دلار ماندن. سعی کن عکسشون راستی دبوش کلمه خراب کردن بخل بیبیجی که دیگه سواره خود امی بوش میگن عکسش چند روز متواتر دمی تلویزیون نشان داد راست است؟ بله ولی یارانزاده اول میگن در کگیبی بوده راست است؟ بله این خیلی پسان در سیایی آمد بله؟ بله امرای دارخورای پاکستانی هم همی میگن دست داره. بله 13 زخم میگه در امریکایی نمی چالان کده راست است؟ بله حالا چرا خیلی میزنی؟ یک چیز دیگه مهمتریه نخواستم نشته کنم مگه ما جی بی بی نشته کده میگن که این در تورا بورا بند مانده بوده راست؟ بله الو برپدر این حسابانم خراب میکنه باز میگن از تورا بورا که جر زده این از آلمان برآمده راست است؟ بله لعنت به این نشان سایکو خیلی از این خاطر پیش دختر مامای ما آمده بله الله خوب نشان زن است خیلی دیگه الله امی تهران هلیکوپتر کردیم ژورنالیستان که اونجا همین بود زده بله آلو چرا قهار هستی؟ بله خب ببخشید من مزاحمت کردم خودم مزاحمت کردم بیادر ما چرا من برم خیلی سوالای حل کنم تشکر عبدالله جان ببین ما تو تقریبا از یک خانواده هستیم خدا راستی یک لطفی کو والا ببین ما میرم میگم سیاست است مهم نیست که اینمی خود از بچه خوب است میرم بتیم که بلا ولی نی خود نمیشه اصلا ما میگم بیگاجی کم میتونم بات کرد یک دقیقه چرا ما رو کم میگیدیم بیاد ما یک رقم است به خدا